کم شدن تورم و نزول قیمت ها و پایین اومدن و همه چی اوکی شدن، یا صرفاً واکنش و هیجان نسبت به خبر امضای تفاهم نامه؟ امروز 24 خرداد 1405 ساعت 7:29 است. بریم سراغ تحلیل بازار داخلی، طلای 18 ایار، صندوق ایار، سهام فزر و سکه، نقره، دلار و همینطور شاخص کل بورس رو با هم دیگه بررسی بکنیم. خب چیزی که داریم میبینیم، اتفاقی که داره میفته این هست که قیمت اومده به سمت پایین حرکت کرده و داریم میبینیم که به هر حال طلا داره به نواحی حمایتی که انتظارش رو داشتیم نزدیک میشه. اگر این چند وقت گذشته تحلیلای من رو دیده باشید، حتی قبل از این داستان ها صحبت از این بود و انتظار من این بود که نهایتاً تا 15,800، حالا دیگه در بیشترین حالت 15,500 رو براش در نظر بگیرید که نهایتاً میتونه تا 15,500 هم پایین بیاد از نظر من. و اگر این اتفاق بیفته که یکم بعیده، قطعاً خرید داره، قطعاً شرایطی داره که مناسب خرید کردن هست. حالا داستان از چه قراره؟ صحبت از اینه که یک تفاهم نامه امضا بشود و بعد 60 روز دوباره مذاکره بشه. پس نکته اول این که یه چیز، اگر به فرض اینکه امروز یا فردا امضا بشود، یه چیز دائمی نیست، یعنی بازم یه ریسکایی براش وجود داره. به فرض اینکه امضا هم بشود، نقدینگی وارد مملکت نخواهد شد، دلار نمیاد تو مملکت و ما همچنان پای پولیمون بالاست. پس همچنان ما وضعیت تورمی رو داریم، ما ریسک تورم رو داریم، گل و بلبل قرار نیست بشه اوضاع. پس قرار نیست که این نزول ها دائمی و همیشگی باشه. شرایط اقتصادی به ما میگه که همچنان باید نگران سرمایه‌مون و حفظ اون در مقابل تورم باشیم. پس از نظر من هر بار که پایین میاد یک فرصت خریده برای عزیزانی که جا موندن. قیمت‌های خرید رو هم قبلا بهتون گفتم، الانم باز دوباره میگم، اگر توی 2-3 روز گذشته خرید نکردید، اینجایی که هست یک پله خرید داره. بعد از اون میتونید حوالی 16 میلیون تومان و دیگه در بیشترین حالت، یعنی دیگه دارم بدترین حالت شرایط هیجانی رو در نظر میگیرم، حوالی 15 میلیون تومان. RSIش به من میگه قرار نیست خیلی نزول شدید و آنچنانی رو ما شاهد باشیم، به جایی رسیده که کم کم دیگه میتونه برگرده و فکر میکنم که وضعیت بدی نیست برای خرید کردن. یعنی هرچی هم که از گذشته میبینم، خیلی نمیبینیم که حالا نزول خیلی شدیدی باشه یا RSI خیلی پایین مونده باشه. RSI داره قدرت خریدار و فروشنده رو، قدرت نسبی رو داره به ما میگه. به هر حال طلا هیچ وقت دارایی نبوده که برای کوتاه مدت خریداری بشه. اگر داری 1-2 ماه بهش فکر میکنی، اصلا خریداری نکنید. اگر قصدتون در حد 5-6 ماه اصلا خریداری نکنید، چون پیش اومده که طلا 5-6 ماه، 1 سال حتی تکون نخورده، بعد حرکت کرده. صندوق ایار رو ببینیم. خب صندوق ایار روی حمایت اولیه‌ای که دیروز راجبش صحبت کردیم هست. یک پله صندوق ایار هم خرید داره، اما حمایت بعدی براش میتونه حوالی 416,000 تومان و بعد از اون 389,500 تومان باشه و میتونید که توی اون پله ها خریدهاتون رو انجام بدید و داشته باشید. برای کسانی که خصوصا شرایط خرید خود طلا رو ندارن، صندوق های طلا میتونه که جذاب و مناسب باشه. و اما بریم سراغ سهام فزر. خب دیروز اگه یادتون باشه صحبت از این کردم که 13,700 میتونه که ناحیه خوبی براش باشه. 13,600 رو، 605 رو دیده و الان جای ریسکیه. از نظر من ممکنه بالاتر بره، ولی من اینجا تو این قیمت ها خریدار نیستم دیگه. صبر میکنم اصلاح کنه تا کجا بیاد پایین، کجا اصلاح بکنه. به نظرم برگرده حوالی 12 تومن، 11,800 اینطوری ها به نظر من میتونه مناسب باشه برای خرید کردن. اما بریم سراغ سکه که طبیعتاً سکه هم باید نزول داشته بوده باشد. بله، سکه هم اگه یادتون باشه دیروز گفتم که 172
4 تومن یه پله خرید و حالا الان که 172 تومن هم هست. احتمالاً پایین تر هم بیاد. 165 تومن یه پله خرید دیگه در بیشترین حالت. چند روز پیش هم گفتم 149 میلیون و 500. اگر دید که من بعید میدونم، اگر دید میتونه مناسب خرید باشه برای عزیزانی که میخوان روی سکه سرمایه گذاری بکنن. و اما نقره طبیعتاً اگر امروز چیزی امضا بشه ما انتظار این رو داریم که بازارها نزول بیشتری داشته باشن دیگه، ولی کوتاه مدتیه. برای نقره هم منتظر باشید 340 تومن و بعد از اون 309 تومن به نظرم میتونه که گزینه‌های مناسبی برای خرید باشه. در بیشترین حالتش هم راجبش صحبت کردیم. من فکر نمی کنم دیگه بیشتر از 273 تومن پایین بیاد. بازم تاکید میکنم به نظرم امروز فردا که بحث تفاهم نامه و امضاش داغ هست میتونه که جذاب باشه، پایین بیاد قیمت ها، فرصت خرید بده. و اما دیروز دلار 170 تومن پایین اومده، گپش رو 167 و 300 خیلی داره قیمت ها جذاب میشه دیگه. و یه گپ دیگه ای 160 تومن داره، 159 و 300 هم داره. این گپ ها رو اگر پر بکنه فکر میکنم دیگه واقعا شرایط خیلی جالب و جذابی برای خرید داشته باشه. پس یکی 167 تومن و یکی 159 و 300. اگر رسید به اینجاها به نظر من خریدتون رو انجام بدید، نگرانی هم نداشته باشید، چون در بلند مدت قرار نیست که این اعداد و ارقام اینطوری بمونه. و اما تتر رو با هم دیگه بررسی بکنیم. خب تتر هم الان رو ناحیه حمایتیشه، 169 و 200 رو دیده الان، در واقع 169 و 200 هست. اساسی هم پایین اومده، 167 و 500 رو هم دیده. رو ناحیه حمایتی خوبیه. دلار طبیعتاً میتونه بیاد به این قیمت ها برسه و برگرده بالا. ما یه واگرای مخفی رو داریم بین دره ها روی تتر میبینیم. احتمال داره که امروز تتر کمی به سمت دلار حرکت کنه تا حوالی 170 دلار، 170,000 تومان خودش رو برسونه. اما به صورت کلی میگم آمادگیش رو داشته باشید دیگه که پله های بعدی خریدتون رو بخواید انجام بدید. در نهایت من فکر میکنم که 158 تومن، 159 تومن اعداد و ارقام خوبیه. بعید میدونم زیر این عددا بیاد. اگر اومد هم فرصت خریده. و اما شاخص کل که با اخباری که داشته خیلی خوب تونسته که بالا بره، یه شدوی ریزی در بالا ایجاد کرده و 4,713,591 رو دیده. الان هم 4,696,228 هست. ببینید اگر سهامی رو دارید که ارزنده است، اگر سهامی رو دارید که شرایط خوبیه، رو نواحی حمایتیشه، خرید بکنید. در غیر این صورت همینطور که دارید میبینید باز هم حجم ورودی از حجم خروجی کمتر بوده و طبیعتاً توی این شرایط ریسک بازار زیاده. نقدینگی که داره وارد میشه نقدینگی زیادی نیست. من ترجیحم ورود نکردنه، ولی اگر سهامی رو میشناسی که ارزنده است پله‌ای هم خرید کنید. خیلی عجله نکنید، فکر نکنید جا موندید. بازار همیشه فرصت ورود میده. ضمن اینکه یه فیبوناچی هم اگر بندازیم براش، که خب ببینید الان 1.13 فیبوناچیه، نهایتاً 4,836,313 رو هم ببینه احتمالاً دوباره پایین میاد. پس الان فعلا عجله نکنید، جا نمیمونید، همیشه فرصت برای ورود هست. بهترین جا اینه که آدم همیشه روی حمایت ها بخواد وارد بشه. پس یه مقدار صبوری بکنید و با ریسک کمتر وارد بازار بشید. ولی اگر خواستید الان استفاده بکنید لطفاً پله‌ای این در نظر بگیرید که بازار هنوز هم شرایط خیلی استیبلی رو نداره. این حرکت ها بیشتر حرکت های هیجانی به حساب میاد.
در هر صورتی یادآوری میکنم چه تفاهم بشود چه تفاهم نشود، وضعیت بازار داخلی ما الان داره فقط به هیجانات خبر واکنش نشون میده و به صورت کلی چون شرایط اصلی تغییری نکرده ما انتظار نداریم که قیمت ها پایین بمونن و همچنان هم تورم بالاست، تورم وحشتناکه حتی. بنابراین باید سرمایه‌مون رو از وضعیت تورمی حفظ بکنیم. پس هر پایینی که میاد یک فرصت خرید میتونه برامون باشه، منتها منطقی، بدون ترس، بدون نگرانی و به صورت پله‌ای خرید کردن میتونه که ما رو از شرایط بد نجات بده. یک جا کل سرمایه‌تون رو وارد هیچ بازاری نکنید. مراقب سرمایه هاتون باشید. فراموش نکنید اینا تحلیل و دیدگاه منه، ممکنه که خطا داشته باشه، سیگنال خرید و فروش نیست و برای اینه که ببینیم سناریوهای مختلفی که پیش رومون هست چه شرایطی رو برامون ایجاد میکنه و بتونیم تصمیم گیری های بهتری داشته باشیم برای سناریوهای مختلف بازار. بنابراین نظر خودت رو برام بنویس، به نظر توافق می شود یا خیر، و اگر که ویدیو برات مفید بوده لایک یادت نره. امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.